خب، سلام و درود، درود و صد درود، آمدیم با جلسه یک. سلام به تو دانش آموز دکتر جهانی، حالت چطوره؟ خب این صفحه منو میاری من ببینم بچه ها رو. خب به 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 به، سلام پر ای تی پیا، باریکلا باریکلا، سلام سلام سلام، امیر محمد یسنا، امیر رضا، سید مهد، ارمیا، ایلیا، سید زهرا، آروین، آپتین، علی، سپید، نوید، ایمانی پور، حنان، ستایش، تارا، احمد، علی، زهرا، ماشاءالله ماشاءالله، اینقدر تعداد ماشاءالله اینقدر زیاده دیگه. همه رو اگر نمیتونم نام ببرم عذرخواهی میکنم. سلام به روی ماهتون، پر ای تی پی ها، پر انرژی ها، بیاین ببینم باریکلا. بیا من یادم رفت گوشیمو بندازم آقا، یه بالاخره معاینتون بکنیم ببینیم چه جوری اوضاع. بریم آقا، ای تی پی ها بالا باشه، ای تی پی ها بیافته، میام زبان قلبتون رو گوش میدم. خب ای تی پی ها بالا باشه. خب آقا میخوای چیکار کنیم امروز؟ یه مقداری از موجودات چی مونده بود، موجودات عجیب خلقه ما، یه بخشی از پاورش باقی مونده بود که امروز با همدیگه میریم، بعدش میریم سراغ، عرضم به خدمت شما که چی؟ میریم سراغ بحث امروزمون که بحث عصبی هستش. خب یعنی ما مقدمه ژنتیک رو یه تموم بکنیم بریم سراغ، بعدا در مورد ژنتیک مفصل صحبت میکنیم. ما ژنتیک فصل 7 و 8 علوم شماست که اونجا در موردش حسابی صحبت خواهیم کرد مفصل و مجدد از صفر ژنتیک رو اون موقع دوباره میگیم. اما فعلا جلسه صفر جهت آشنایی بود. دوستانی که اگر ندیدن و جلسه یک رو تازه دارن شرکت میکنن، حتما جلسه صفر رو بعد از این کلاس برن تماشا بکنن، رایگان هستش، لینک آپاراتش موجوده، هم من تو استوریای پیجم گذاشتم هم توی سایت که تشریف ببرید جلسه صفر قابل رویت هستش و اونجا نگاه میکنید. خب بله یسنا خانم همینطور هستش. خب بریم شروع کنیم. خب این قلم ما کو اینجاست. خب یه مروری داشته باشیم روی این دوتا نموداری که خیلی مهم بودن، بعد میریم سراغ ادامه بحثمون. خب ما چی گفتیم؟ ما اومدیم گفتیم که هم مرور جلسه قبل میشه، همین که اگر سوالی چیزی از اینجا دارین حتماً بپرسید که جواب داده بشه. ما اومدیم چی گفتیم؟ گفتیم آقا یه ماده ژنتیکی هست که علاوه بر اینکه صفات ما رو درون خودش داره، باعث چی میشه؟ باعث میشه که این وارد صدا ایجاد نشه، این تکون میخوره. عرضم خدمت شما که علاوه بر اینکه باعث میشه که اطلاعات ژنتیکی ما رو در درون خودش ذخیره میکنه و ما میتونیم که عرضم به خاطر شما که با استفاده از این ماده ژنتیک بفهمیم که ما چه صفاتی داریم و چه صفاتی رو بعد در آینده بروز بدیم از خودمون، علاوه بر اینها ما میتونیم چیکار کنیم؟ گفتیم جلسه قبل بر اساس ماده ژنتیک حتی موجوداتی که قبلا وجود داشتن و امروز پیش ما نیستن رو هم، حتی ماده ژنتیک اونها رو هم پیش بینی کنیم و ازم بخوام شما که بتونیم طراحی و بازسازیشون بکنیم، که گفتیم خیلی واسه ما اهمیت داره از نظر زیست محیطی که بتونیم گونه های جاندارانه بیشتری رو داشته باشیم. سلام سلام سلام، این سه دوستان تازه وارد شدن، قربانت آسام جان، اشکال نداره. بله بعد تارا میگه علم تاکسونومی هم نمارد صحبت کنیم، که تاکسونومی مستقیما به ژنتیک مربوط نیست، ولی ما با استفاده از شناخت صفات جانداران مختلف میایم چیکار میکنیم؟ میایم جانداران رو طبقه بندی میکنیم که میشه اون تاکسونومیه که طبق تاکسونومی میشه اون نیای مشترکشون رو مشخص کرد. برای اینکه بتونیم اون ژنتیک نیای مشترک رو شناسایی بکنیم، برای ژنتیک موجوداتی که امروزه هستن این نوادگان اونها رو بشناسیمشون. این از صحبتایی بود که مجلسه قبل کردیم. بعد اومدیم یه نموداری رو مطرح کردیم که اینا مطالب خیلی مهمی هست که تو کتاب درستون مطرح شده. گفتیم آقا ژنتیک حاصل چی هستش؟ یعنی چی رو ماده ژنتیک میدونیم؟ ماده ژنتیک ما یا دی ان ای یا دنا هستش. خب که گفتیم اسمش چیه؟ دئوکسیریبونوکلئیک اسید. اسمش لازم بلد باشیم، نه فعلا، بعدا تو ژنتیک در موردش صحبت خواهیم کرد. گفتیم بیشتر اکثریت از جنس ماده ژنتیکیشون جنس دنا هست که حاوی اطلاعات و دستورهایی که باعث تعیین و ایجاد صفات ارثی میشه. این صفات رو در چی ذخیره کرده؟ در واحدهایی به نام ژن. بعد برای گفتیم خب ژن چیه؟ ژن بخشی از دنا که عامل تعیین صفات و توالی از
بازهای عالی. گفتیم زبان دی ان ای چی هستش؟ 4 تا حرف داره. گفتیم چطوری مثلا زبان کامپیوتر یه 0 و 1؟ زبان ژنتیک چی هستش؟ 0 و 1 و 2 و 3، یعنی 4 تا حرف داره. خب که به این 4 تا حرف چیا میگفتیم؟ A G C T توی DNA، توی RNA مثلا یا RNA که میریم اونجا زبانمون عوض میشه، که بعدا باز دوباره میگم تو جلسات بعدی که در مورد ژنتیک بعدا صحبت خواهیم کرد اونجا در موردش مفصل حرف خواهیم زد. خب بر اساس این 4 تا حرف ما توالی مینویسیم. مثلا توالی A G G C T A G یعنی مثلا به فرض مثال یه نوع آمینو اسید، یه نوع مثلا رشته پلی پپتیدی کوتاه، یا مثلا یعنی یه دونه آنزیم، یا یعنی مثلا چه میدونم، حالا این خیلی کوتاه برای اینکه صفت باشه، اگه مثلا فرض کنیم یه توالی مثلا 2000 تا از اینا کنار هم چیدیم مثلا میشه رنگ چشم. خب پس ما بر اساس این حروف میایم چیکار میکنیم؟ توالی میچیم. توالی یعنی این. توالی اگه از شما پرسیدن بچه که تو ریاضی خوندید احتمالا الگو، توالی یعنی ترتیب قرار گرفتن یک سری کاراکترهای مشخص. حالا کاراکتر ما اینجا چیه؟ این 4 تاست. A G C T. این 4 تا رو ما به ترکیب‌های مختلف، مدل‌های مختلف کنار هم دیگه میچینیم. چی میشن؟ یک بیان یک چی میکنن؟ صفت رو میکنن. یه صفت رو واسه من بیان میکنن. مصطفی جان جلسه 0 و 1 جفتشون رایگانه، شما میتونید به راحتی ببینی که بعدش با اطمینان خاطر وارد دوره بشی. و پرسیدن که پیمان پرسیده چته چیه؟ پلی‌پپتید در نهایت تبدیل به شته رو نمیفهمم اینجا تو این جمله چیکار میکنه. یه بار دیگه سوالتو بپرس. رشته میگه رشته پلی‌پپتید در نهایت تبدیل به پروتئین میشه. بله رشته که این خیلی مبحث مهمیه، در موردش صحبت میکنیم. بله اتفاق میفته. توی RNA به جای تیمین یوراسیل میاد، درسته؟ بله تو RNA به جای تی یک باز عالی دیگه به نام یوراسیل میاد که با یو نشونش میدیم. بله عرضم به خدمت شما که اوکی مرسی. بریم انتقال. بعد میگیم ژن ها انتقال پیدا میکنن چجوری؟ از یاخته ای به یاخته دیگر در چه زمانی؟ در زمان تقسیم و رشد. گفتم اینجا چی اضافه کنیم؟ ترمیم. خب تقسیم و رشدی که در جهت ترمیم هم میتونه باشه، مثلا شما دستتو میبری، ماهیچه دستت بریده میشه، سلولای ماهیچه تو میگن چیکار کنم؟ ای وای باید این زخمو به هم بیارم. چجوری به همش بیارم؟ لبه ها رو بگیرم بکشم به سمت هم دیگه بدوزم؟ نه، این کار کیه؟ کار جراحه. بدن چجوری اینو جبران میکنه؟ میاد میگه که خب یه سری سلولن که بینشون شکاف ایجاد شده، من اینکه این شکاف به هم دیگه برسن سلولای دو طرف چیکار میکنن؟ شکاف به تقسیم شدن. من یه سلول ماهیچه‌ای ام، از اون سلول ماهیچه‌ای عزیز دور افتادم، تقسیم میشم دو تا سلول ماهیچه‌ای. اونم همینطور میگه که من از اون دور افتادم، پس من تقسیم میشم دو تا سلول ماهیچه‌ای. حالا این دو تا میشن دو تا سلول ماهیچه‌ای، به هم دیگه میرسیم. خب پس برای ترمیم بافت ها هم ما تقسیم انجام میدیم، که در این نوع از تقسیم ژن چی میشه؟ از یاخته والد، نه از یاخته به یاخته دیگه، میشه چی؟ از والد به یاخته های دختری اصطلاح هم میگن. خب از مادری به دختری اصطلاح هم میگن. خب اما زمانی که شما از نسلی به نسل دیگه میری، واقعا از مادر به دختر، این اصطلاح ها، این به یاخته ها میگن مادری دختری، ولی اینجا شما واقعا وقتی از یک نسل، از پدر به پسر، از مادر به دختر، از مادر به پسر، از پدر به دختر، فرقی نمیکنه جنسیه، از نسلی به نسل دیگه منتقل میشه این ژن ها، میشه وراثت. خب که در مورد وراثت اصلا بحث اصلی ژنتیک هستش که مفصل باید در موردش حرف خواهیم زد. خب اگر چند تا ژن کنار هم دیگه قرار بگیرن معمولا چی میشن؟ واسه وجود یک صفت میشن. اینجا گفتیم یه قید معمولا باید اضافه بکنیم. بعد گفتیم هر ژن به تنهایی در نهایت چی به ما میده؟ به تنهایی ها، یعنی محصول نهایی هر ژن، یا RNA یا رشته پلی‌پپتیدی. ولی گفتیم حتی این رشته پلی‌پپتیدیه قبلش RNA بوده که تبدیل میشه به رشته پلی‌پپتید. پس همه ژن ها اول تبدیل به RNA میشن، ولی یا RNA میمونن یا تبدیل به رشته پلی‌پپتید میشن. که علت این چیه؟ علت این در آینده میخونیمش، در فرایندی به نام ترجمه. خب اینا علامت سوال داشته باشیم تا بعدا بهش بپردازیم. عرضم به خدمت شریف شما که
گفتیم دنا در درون یاخته در هنگام تقسیم با هنگام کار کردن و در پیش از تقسیم و هنگام تقسیم با هم دیگه فرق میکنن. در پیش از تقسیم حداقل فشردگی رو داریم، یعنی بازن که بهش میگیم کروماتین، گفتیم اسمش رو لازم نیست بلد باشیم. در هنگام تقسیم ولی حداکثر فشردگی رو داریم که بتونیم راحت جابجاشون کنیم، بهش میگیم کروموزوم یا فامتن که باید بلد باشیم. بعد گفتیم که کروموزوم یا فامتن بعد از همانندسازی داره دو کروماتیده، چون کتاب ما همه رو این شکلی کشیده. اینجا میبینید تو این تصویر انگار همشون زبدرن. این زبدرها چی هن؟ در از دو تا دی ان ای کپی شده عین همن که به هم چسبیدن. درست؟ توی عرضم به خدمت شما، توی کروموزوم هایی که کتاب درسی شما برای شما معرفی کرده، کروموزوم های دو کروماتیدی هستن، یعنی دو تا دی ان ای به هم چسبیدن. خب هر کروماتید یعنی یک چی؟ یک دی ان ای. چرا اتفاق میفته؟ چون در پیش از هر تقسیمی شما بر اول ماده این اگر تقسیم باشه، خب پیش از هر تقسیمی ماده ژنتیک ضرب در دو میشه، بعد از تقسیم اگر تقسیم اون در جهت رشد و این ترمیم و اینا باشه، این تقسیم میتوز باشه که بعدا درباره صحبت خواهیم کرد، چی میشه؟ ماده ژنتیک تقسیم برای دو میشه. این ماده ژنتیک ضرب در دو شده تقسیم برای دو میشه که در نهایت چی به نسل بعدی میرسه؟ ریاضی دو آوام ساده میشه، چی میمونه؟ ماده ژنتیک به نسل بعدی میرسه. خب پیش از تقسیم ماده ژنتیک دو برابر میشه، بعد از تقسیم ماده ژنتیک دو برابر شده نصف میشه. خب پس ما علتی که کروموزوم هایی که ما میبینیم در کتاب درسی دو کروماتیدی هستن، ضرب در این شکل هستن، چون دو برابر شدن، چون در هنگام تقسیم داریم نگاهشون میکنیم. اما زمانی که تقسیم رو به سمت پایان میره، که توی میگیم توی چه مراحلش اتفاق میفته، در مراحل از آخرشون آنافاز به بعد چه اتفاق میفته؟ تک کروماتیدی میشن. خب تک کروماتیدی میشن که هر کدومشون یه دونه دنا دارن که زن بعدا در موردش صحبت میکنیم. بعد گفتیم اگر بخوایم نمای هر 46 کروموزوم انسان رو کنار هم دیگه ببینیم، این تصویر زیر به وجود میاد که تصویر کتاب درسیتونه. اسمش چیه؟ کاریوتایپ. بهش میگن کاریوتایپ. پزشکان امروزه بچه ها حتما به خانم هایی که باردار هستن توصیه میکنن که کاریوتایپ بچه‌شون رو تهیه بکنن. چرا کاریوتایپ پیدا کنن؟ چون شما نمیدونی، ولی اون ماده اون کاریوتایپ شما به شما نشون میده که بچه چقدر احتمال داره به بیماری های ژنتیکی دچار بشه. بعد بر اساس اون میان چیکار میکنن؟ میگن خب آقا مثلا خانم فلانی، آقای فلانی، بچه شما اینقدر احتمال داره مثلا هموفیلی بگیره، اینقدر احتمال داره تالاسمی بگیره، اینو حتما مواظبش باید باشی، زودتر به فکرش باشی. یا تو بعضی از شرایط حتی اصلا میگن آقا بچه دار نشید. پس کاریوتایپ کمک میکنه به غربالگری ژنتیکی، نش به مادر پدرها کمک میکنه که از سرنوشت بچه‌شون مطلع بشن. در انسان ما 23 جفت کروموزوم داریم، یعنی 46 تا میشه 23 جفت، که یه جفت یه دونه نسخه رو از پدر میگیریم، یه نسخه رو از مادر میگیریم. اوکی، ماده ژنتیکی دی ان ای دیگه، گفتیم دی ان ای وقتی فشرده میشه بهش میگیم کروموزوم یا فامتن. تفاوت کروماتین و کروماتید. کروماتید همون دی ان ایه، دی ان ای فشرده شده است. یه دونه دی ان ای فشرده شده میشه یه دونه کروماتید، خب میشه کروموزوم تک کروماتیدی. اما وقتی یه کروموزومی دو تا دی ان ای داره، همون زبدرا که میبینیم، اونا میشن چی؟ دو کروماتیدی. اما کروماتین که گفتم اسمش لازم نیست بلد باشید، فرم باز دی ان ای، یعنی دی ان ای آزاد و رها، گفتیم واسه خودش قشنگ لم داده، دست و باشو باز کرده و میگه بیا از رو من کار انجام بده، بیا اینجای منو بخون ببین چه صفتی نوشته، اینجا رو بخون ببین اینجا چه صفتی نوشته، اینجا رو بخون ببین چه صفتی نوشته. خوش آزاد کرده. درس چند کتاب علوم هشتم در فصل 7 و 8 شما هست، اینها که بعدا مفصل تر دوباره اونا رو از صفر میگیم ما، یعنی اصلا نگران نباشه، اینا صرفا مرور جلسه قبله که اون پاور تموم بشه. خب رشته پلی پپتیدی آریا جان، ببین رشته پلی پپتیدی
توالی از آمینو اسیدها هستش. خب اینو اجازه بده که اینم به موقعش که برسیم در مورد ترجمه در مورد صحبت بکنیم، چون الان وارد بحثش بشیم میخوره بحث مفصلیه. ما در سال هفتم شما خوندید که ما مواد رو به دو دسته عالی و معدنی تقسیم میکنیم. مواد عالی خودشون چهار دسته میشن: کربوهیدرات، لیپید، پروتئین، اسیدهای هسته‌ای. پروتئین ها که اون یکی از دسته مواد عالی هستن، اینا واحدهای سازنده شون چی هستن؟ آمینو اسیدها. اگر یک زنجیره از آمینو اسید کنار هم دیگه قرار بگیرن بهش میگن یک رشته پلی‌پپتیدی. اوکی. میوز و میتوز که دیگه اصلا بحث مفصله و اصل ماجرا هست، اونا ایشالله سر فرصت که اونا تقسیم هستن. مصطفی جان میاد میگه چجوری میخوایم یه هسته رو تقسیم کنیم، بعد به ما نشون میده که مثلا این 23 جفت کروموزوم وقتی میخوایم تقسیم بکنیم در هر مرحله از تقسیم چه اتفاقی برای اینا میفته. بله بله، تکلیف هم خواهید داشت. بله اوکی. یاسه هر جاشو سوال داری بپرس. خب عرضم به خدمت شما که این از این. بعد تا اینجا گفتیم جلسه قبل دیگه تا تنظیم بیان ژن گفتیم خب حالا ما میدونیم که هر ژنی برای اینکه صفت خودش رو بیان بکنه، برای اینکه صفت خودش رو بروز بده، میاد یک فرایندی داریم به نام تنظیم بیان ژن. اوکی. در تنظیم بیان ژن چه اتفاقی میفته؟ ما چندین عوامل داریم که تاثیرگذار هست که کتاب درسیتون به بعضیاش مستقیما اشاره کرده، بعضیاش هم غیر مستقیم اشاره کرده. خب یه سری نقاط وارسی داریم دریافته. وارسی یعنی چی؟ یعنی بازرسی. مثلا شما رفتی تو جاده و میبینی که آقا مثلا یه چند صد متر یه ایست زدن، به قول معروف پلیس بسته یه مسیری رو. بعد میاد چیکار میکنم؟ بازرسی میکنم. مثلا ما میگم آقا ماشین مثلا اون ماشین مثلا به نظر سنگین میاد، بزن کنار ببینیم چی داریم، مثلا بار صندوق چیه، اینا مواد مدنی زدی، مواد عالی زدی، چی زدی. میاد نگاه میکنم، باز میکنم، آقا نگاه میکنم، این بعد نگاه میکنم. بعضی وقتا مشکوک باشم به یه ماشینی، خب بیشتر میگردن، مثلا اون نوع ماشین رو بیشتر نگه میدارن. اینا چه نقاط چی هستن؟ بازرسی هستن. ما تو یاخته هم یه سری از این نقاط داریم. خب که در طی عمر یاخته نگاه میکنم، بازرسی میکنم، میگم خب این سلوله رو بیا ببینیم چجوری کار میکنه، تو ماهیچه خوبی هستی یا نه، خوب منقبض میشی یا نه، آیا عملکردت درست هست، آیا مصرفت به اندازه مثلا فعالیتت هست یا نه، داری بی رویه مصرف میکنی. دنبال چی میگرده؟ دنبال آلودگی میگرده. اگر تو دقت کن، اگر تو دچار ویروس، آلودگی به ویروس و باکتری شده باشی، انگل یعنی چی؟ یعنی انگل های درون یاخته ای، چه اتفاقی برای تو میفته؟ یا بی رویه تکثیر میشی، یه اتفاق دیگه هم میتونه بیفته، ویروس، باکتری و سرطان. خب یا بی رویه تکثیر میشی که میشه همانندسازی، یعنی دو برابر کردن ماده دی ان ای مون که گفتیم مرحله قبل از تقسیم هست، یا مثلا وظیفت چی شده؟ وظیفت شده ساخت این انگل ها، یعنی کیا؟ ویروس و باکتری. که در اون صورت شده چی؟ داری ازت رونویسی میگیره، داره ازت ترجمه میگیره، داره ازت چی میگیره؟ اینو بخوایم، اینو چون شما هنوز نخوندی میزنیم چی؟ پروتئین سازی. کنترل میکنه پروتئین سازی رو. خب پس دو تا اتفاق ممکنه واسه تو بیفته، یکی سرطان دچار بشی، یکی انگل بیاد درون سلولت. تو چیکار میکنی؟ بی رویه شروع میکنی یه سری کارا رو انجام دادن، یا بی رویه تکثیر میشی، یا بی رویه شروع به تولید میکنی، که در هر صورت نقاط بازرسی اینو میفهمن، میگن آقا ایست پاس. خب گفته که بله فاطمه، همانندسازی یعنی از رو دی ان ای بسازم، از رو نویسی یعنی از دی ان ای آر ان ای بسازم، که در مورد اینا مفصل صحبت میکنیم. خب بله از رو دی ان ای میشه فهمید که چه بیماری هایی رو بچه داره، ولی اینکه چه بیماری های ناقل بشه بستگی داره، بستگی به ماده ژنتیکش داره. بعضی وقتا میشه مثلا تو تالاسمی مثلا میشه، حالا این دیگه بحثی که تو دبیرستان بعدن در موردش صحبت خواهید کرد. خب
تابستون چند جلسه داریم؟ تابستون ما برای پایه هشتم 3 جلسه خواهیم داشت. خب عرضم خواهشو بریم. پس اولین مسیر چیه؟ اولین راه تنظیم بیان ژن، یعنی کنترل میکنه که چقدر ژن های ما بیان بشه، این نقاط بازرسی. راه دوم چی؟ از آنزیم های ویرایش کننده که فعلا باش کاری نداریم، فعلا اینو میزنیم خارج از کتاب، فعلا باش کاری نداریم. بعدا در موردش تو بحث همانندسازی اشاره میکنم، صحبت میکنم در موردش، بحث جهش و اینا رو که مطرح بکنیم. یه سری ژن های تنظیمی داریم، مثلا خود ژن کارش اینه، کارش تنظیم کردن بقیه ژن هاست. یعنی یه سری صفاتی هستن، یه سری توالی های همین بازهای عالی هستن که خودشون تنظیم میکنن که مثلا انسولین که مثلا ژن پرکاربردی در بدن ما هست بیشتر از بقیه تولید بشه، یا مثلا میاد مثلا بررسی میکنه رناتن یا ریبوزوم که اندامک پرکاربردی در سلول من هست بیش از بقیه اندامک ها باید تکثیر بشه. خب اینا میشن چی؟ اینا میشن ژن های تنظیمی. اما علاوه بر اینها ما عوامل محیطی داریم. مثلا چی؟ اینو کتاب خیلی بهش پرداخته. دما، پی‌هاش و تغذیه. سه تا از مثالای کتابه. عوامل محیطی روی بیان ژن من تأثیر میذاره. مثلا اینو شما شنیدی دیگه، میگه آقا طرف مثلا استعداد فلان کارو داره، ولی مثلا تو محیطش قرار نگرفته. اینم هم همین داستانه. چون بعضی وقتا مثلا میگه که آقا ما میایم توی موجودات مختلف میبینیم، میایم نگاه میکنیم خرگوشی رو که شما توی یه منطقه سفیده، قشنگ آلبینوه، بدنش کاملا سفیده، از اون اصلاحا زاله، خب میبریش میذاری توی یه منطقه سرد سیر، میبینی چه اتفاقی براش میفته؟ ببین در نسل بعدی، نه در خود همون نسل، پوستش مشکی میشه. مگه میشه؟ بله، یه صفت عوض شد. چرا؟ چون دما تغییر کرد. یا مثلا کتابتون یه مثال زده در مورد یه گلی، گل ادریسی، پیهاش خاکش که عوض میشه رنگ گلش عوض میشه. یا در مورد تغذیه گفته ویتامین ها مثل ویتامین B در ذخیره سازی چربی و سوخت و ساز بدن چیه؟ نقش دارن. پس جزء عوامل محیطیه، لاغری یا چاقی صفته و این میتونه به ما تغذیه توش نقش داشته باشه. پس خیلی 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 عوامل دیگه و علاوه بر اینا کلی چیز دیگه هم هست که توی مثال ها و سوال ها باش آشنا خواهیم شد. عوامل محیطی هم پس توی بیان ژن من چیه؟ نقش داره. این از این تا جلسه قبل تا اینجا گفتیم. حالا میریم سراغ مبحث بعدی. خب گفته که فریمان گفته خودشون بیان میشن، این بعد عمود ژن های تنظیم کننده گفتی، بله درسته، خودشون بیان میشن برای اینکه ژن های دیگر رو بیان کنن. خب بیماری تالاسمی بیماری ژنتیکیه که در بدن خیلی از ما میتونه وجود داشته باشه ولی ناقل باشیم. بعد اینها تنها راه فهمیدنش اینه که بری تست ژنتیک بدی و موقعی بارداری این کار رو انجام بده، ببینن که در بچه آیا بروز پیدا میکند یا نمیکند. بله بله حتما. ما خانم فاطمه الان از جلسه آینده، از جلسه دو ما آزمون داریم. خب آزمون قبل از کلاس داریم، سر کلاس هم پرسش میکنیم. بله خب از سر کلاس که همیشه میتونیم صحبت کنیم، چون هر زمان در کیفیت MD میتونید دسترسی بخوای، در کیفیت MD درخواست وصل شدن میکروفون رو بزنی و با ما صحبت بکن. خب دما هم میتونه، بله دما هم جز اونایی که میتونه تأثیر بزنه. خب در زیست فناوری بچه‌ها یا مهندسی ژنتیک جلسه قبل در موردش صحبت کردیم که خیلی کارهای جالبی میشه باهاش کرد، مثل اون ساختن اون برنج طلایی. خب که اتفاقا ازش یه سوال هم حل میکنیم، ببینیم کیا یادشون مونده جلسه قبل رو. خب در مهندسی ژنتیک که یکی از شاخهای زیست فناوری هستش، ما کارهای زیادی میکنیم. مثلا میایم در باکتری ها کار میکنیم، از باکتری ها میخوایم که برای ما محصولات جدید تولید کنن، یا میایم مثلا یک گیاهی رو غنی سازی میکنیم، یا میایم یک مثلا موجودی رو جاندار یا اصلاح نژادش میکنیم به نفع خودمون یا به نفع خودش. خب بیشتر هم به نفع خود ما هستش. میاد چی میگه؟ میگه زیست فناوری استفاده از موجودات زنده برای تولید محصول جدید، غنی سازی و طراحی فرآیندهای منجر به تولید بیشتر و بهتر. خب یعنی یا مستقیما باعث به قول معروف غنی سازی میشه، یا باعث تولید محصول جدیدی میشه که قبلا نبوده اصلا، یا اینکه یه فرایندی رو برای تولید ایجاد میکنه. این تعریف کتابیشه. خب اما
میگه در مهندسی ژنتیک چند تا مثال خیلی مهم داره. مثالهاش خیلی بچه برای من مهمه. چی گفته؟ یکی تولید انسولین، یکی برنج طلایی که در موردش صحبت کردیم که چی داشت؟ پیش ساز ویتامین آ رو داشت، خب که در بدن ما تبدیل به ویتامین آ میشد. گوجه فرنگی و ماهی چیکار میکنن؟ از ماهی آب سرد که تو آب سرد زندگی میکنن ژن مقاومت به سرما رو میگیرن، میدن به کی؟ به گوجه فرنگی که تولید کننده درست میکنه، میذاره کجا؟ توی سردخونه. گوجه فرنگی رو مثلا توی زمستون کشت میکنه، توی تابستون کشت میکنه، توی پاییز کشت میکنه، میذاره 6 ماه توی فریزراش میمونه، بعدا وارد بازار میکنه. ای مگه میشه؟ مگه میشه ما گوجه فرنگی توی این فصل به این گندگی به این خوشگلی داشته باشیم؟ چه جوری؟ ژن مقاومت به سرما داره. و مثال بعدی تولید گیاهان مقاوم به آفت و آفتکش. ببین هم آفت هم آفتکش جفتش درسته. خب یعنی چی؟ دقت کن به من. شما کشاورزی میای چیکار میکنی؟ میای یه مزرعه‌ای داری و این مزرعه شما در برابر آفات آسیب پذیره، یعنی ملخ‌ها که حمله میکنن محصولات شما رو میخورن. خب شما میای چیکار میکنی؟ میای میگه که آی دکتر جان من چیکار کنم مزرعه‌مو کمتر مصرف بکنن این ملخ‌های نامرد، میان میخورن و میرن و ما این همه کشت کردیم، زحمت کشیدیم، کار کردیم که اینا به ثمر برسن، خرمش خورده شده رفته، چیکار بکنیم؟ میان میگه آقا چیکار کن دکتر جهانی اون روز حوصله نداره، اینا میگه برو یه سم بپاش. یعنی چی؟ یعنی آفت کش. خب تو میری آفت کش میزنی، دقت کن، تو میری آفت کش میزنی، سم میزنی، یه سم میپخش میکنیم، اون ملخ ها کامل میمیرن، شما محصولاتو میگیری میاری تو بازار، میاری تو بازار خریداری میشه، میخورن دانش آموز دکتر جهانی میخورتش، مریض میشه، میره یقه کشاورز رو میگیره. حالا مثلا عمرن شما دستان به کشاورز نمیسته، ولی حالا میره یقه اونو میگیره، آه من این محصول تو رو خوردم به این روز افتادم. اونم میگه آقا نه دکتر جهانی گفته سم بزن. میگه آقا دکتر جهانی چرا گفتی سم بزن؟ این سم ماده توی این گیاه جذب شده، من گیاه رو خوردم، سمی که اون زده هم به من رسیده و من بیمار شدم. میگیم اشکال نداره، چیکار کن؟ برو این سری گیاهی رو بکار، به کشاورز میگیم برو گیاهی رو بکار که چیکار کنه؟ نسبت به سمه مقاوم باشه، یعنی سمه رو جذب نکنه. پس من یک گیاه میخوام که سمو جذب کنه، اون میشه گیاه مقاوم به آفتکش. یعنی آفتکش رو من بزنم ملخ‌ها رو بکشه ولی گیاه من جذبش نکنه. یه زمان دیگه هست نه، شما میگه کشاورز میگه آقا من اصلا نمیخوام اون سمه رو این گیاه هم جذب نکنه، وارد آب میشه، آبو میره پایین، یکی دیگه آب رو میخوره، اونم مریض میشه، مثلا نمیخوام سم استفاده کنم. میگم پس برو یک گیاهی رو در مهندسی ژنتیک بساز که مقاومت باشه، یعنی ملخ اصلا دوست نداشته باشه بشینه روش، ملخ روش یه ماده شیمیایی از خودشون گیاه تولید کنه که ملخ اه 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 این چه گیاه بدبوییه. الان صدای من دارین بچه ها؟ صدا خوبه؟ خب اونایی که صدا ندارن بچه های HD هن اکثرا ریفرش کنید که صدا بیاد. خیلی خب بسیار بسیار خوب بریم داشتیم اینو میگفتیم. پس اگر من میخوام که سمی که میزنم جذب گیاه هم نشود، چه کار میکنم؟ گیاهی رو باید طراحی بکنم که مقاوم به آفت کش باشه. اگر میخوام گیاه هم بالقوه اصلا باعث بشه که اون حشره سمتش نیاد، اون آفت سمتش نیاد، باید گیاه مقاوم به آفت باشه. پس هر دو جنبه رو ما در مهندسی ژنتیک میتونیم داشته باشیم.
بعضی از بچه ها میگن تصویر ظاهرا قطع و وصل میشه، که حالا اون رو فکر کنم قاعدتا از نت خودشون شاید باشه ها، چجوریه شرایط؟ من به ادمین الان گفتم بچه ها پیگیریم. خب ای بی مخفف چی آپتین؟ متوجه نمیشم سوالت رو. یسنا گفته که چه کتاب برای زیست بگیم؟ در مورد کتاب جلسه قبلم صحبت کردیم، گفتیم فعلا کتاب تا زمانی که اعلام نکردم فعلا نگیرید، کتاب رو اعلام میکنم بهتون که چه کتابی رو دریافت بکنی. چون من کتابای هر سال، کتابای تمام کتابایی که تو بازار هست رو آنالیز میکنم و بر اساس اون انتخاب خواهیم کرد. کتابای امسال بیاد ببینیم چه جوریه، خیلی عجله نکنید. فعلا تکالیفی که لازم باشه رو من بهتون میدم، بر اون اساس ما ان شاءالله پیش خواهیم رفت. بله، در بعضی از سندروم ها امیر جان بیماری هایی داریم مثل سندروم دان که یک کروموزوم بیشتر یا کمتر داریم، که مثلا تو سندروم دان ما یک کروموزوم بیشتر داریم و این باعث چی میشه؟ یک کروموزوم شماره 21 رو بیشتر داریم و باعث میشه که ما صفات بدی رو بتونیم، یعنی صفات بدی رو نشون بدیم، صفاتی که مطلوب نیستن، و این باعث مشکل میشه. ما به این معنی نیستش که ما هرچی ژن بیشتر داشته باشیم بهتره، نه، باید به اندازه باشه، چون اینا رو همدیگه تأثیر میذارن. خب جزوه چرا داریم؟ جزوه یک جا داریم که از برای دوستان که جلسه دو به بعد همراه ما هستن در خدمتشون قرار خواهد گرفت. خب به صورت کامل. خب کلن چند کلاس داریم حمید رضا جان؟ کلن ما در پای هشتم 12 جلسه داریم که بدون صفر در نظر بگیریم، 12 جلسه خواهیم داشت و مطالب رو ایشالا جمع‌بندی میکنیم. فاطمه اونم کتاب خوبیه فاطمه، ولی میگم بذارید اجازه بدید که من بهتون اعلام بکنم، فعلا دست نگه دارید. خب عرضم به خدمت شما که یه سری محدودیت ها و پیامد هایی داره برای ما بحث مهندسی ژنتیک. ببینید پیامدهای مهندسی ژنتیک چیه؟ خب ما باعث تولید محصولات جدید میشیم، یه سری محصولات جدید ممکنه بسازیم، درسته؟ اگر محصول جدید بسازیم یه سری اثر کوتاه مدت داره، یه سری اثر بلند مدت داره، قبول؟ یعنی کوتاه مدتش یعنی همون که تو مصرفش میکنی در تو چه برنامه ایجاد میکنه، در تو چه اثری ایجاد میکنه. یکی بلند مدت یعنی در دراز مدت، مثلا یه نسل، دو نسل، سه نسل آدم از این مواد مصرف بکنن چه اتفاقی میفته. اثرات کوتاه مدتش در زندگی شخصی افراد دیده میشه، مثلا ممکنه باعث ایجاد بیماری بشه یا باعث اتفاقا بهبود بشه، حتی باعث مثلا این نوشابه های انرژیزا وقتی اومدن ابتدا شما گفته آه چقدر خوبه، من میتونم با خوردن یه نوشیدنی انرژی زیادی کسب بکنم. خب ولی اثرات در مثلا اون زندگی شخصی افراد ممکنه بعد از مدت کلیش مثلا دچار مشکل بشه، باز هم میتونه اثر مثبت داشته باشه هم منفی. اما اثرات بلند مدتش چجوریه؟ در جامعه دیده میشه ابتداعا، یعنی مثلا شما میبینید که خب مثلا مردم امریکا که میزان مصرف مثلا فسفودشون دو برابر سه برابر ما هستش، خب نسبت به ماها مثلا بیشتر چربی خون دارن، نسبت به ماها بیشتر مثلا سکته میکنن، مثلا دارم میگم. خب این اتفاق پس چیه؟ این اتفاق نشوننده یک اثری در جامعه هستش که احتمالا بیشتر منفی هستش. خب ولی خب میتونه مثبت هم باشه، حالا بس ما پیش داوری نمی کنیم، ولی اثرات بلندمدت از این جنسه. تکامل چیه؟ تکامل که خیلی از بچه ها از من میپرسن، چندین نفر توی مثلا کلا اصلا مبحث ژنتیک انقدر جذابه که تکامل یکی از اون بحثاییه که خیلی مطرح میشه. تکامل یکی از اون چیزایی که آقا تکامل مثلا، چون یه سری مطالعاتی هم بعضی از شما کردین، مثلا در مورد داروین مطالعه کردین، مثلا خوندید یه چیزایی در مورد تکامل، ولی ممکن اطلاعاتتون کافی نباشه. همین آقا تکامل چجوریه، مثلا راسته که ما از شامپانزه به وجود اومدیم فلان، در مورد همه اینا صحبت میکنیم. خب الان تکامل در مورد پیامد به عنوان یک پیامد مهندسی ژنتیک چی هستش؟ این اثری که به صورت مثبت یا منفی در اثر محصولات جدید توی بلند مدت در جامعه من گذاشته میشه، اگر خوب باشه، اگر باعث برتری من بشه، منی که اون محصول استفاده کردم برتر باشم نسبت به اون افراد همگونه خودم، انسانهای دیگه که اون مواد رو مصرف نکردند، اگه خوب باشه من برتر میشم نسبت به اون حرفی که جلسه قبلا نمونش حرف زدیم چی؟ شایستگی.
خب بچه‌ای که جلسه قبل بودن یادشونه درو شایسته بودن، من اگر یه چیز خوبی داشته باشم من نسبت به اون کسی که اونو نداره شایسته میشم. خب وقتی من شایسته شدن تکامل منو انتخاب میکنه، میگه ایول این خوبه. خب اونی که خوب نیست چی میشه؟ هضم میشه، اونی که خوبه باقی میمونه. پس تکامل نگاه میکنه به چی؟ با نگاه به جامعه افراد سازگارتر رو انتخاب میکنه. آقا خوب گوش بده، خوب گوش بده. مثلا یکی از بچه ها مثلا امیر، خب امیر جان، مثلا امیر امشب میخوابه صبح پا میشه بال در آورده. خب امیر بال در آورده، وقتی صبح پا میشه میگه ای من بال در آوردم. حالا اگه بال چیز خوبی باشه و خودش هم تنها نباشه، مثلا یه تعدادی دیگه آدمهایی هم در سراسر دنیا اتفاق براشون افتاده باشه، ما میگیم چیکار میکنیم؟ اگه اتفاق خوبی باشه همه میگن ای و این باله چقدر خوبه و این آدم موفق میشه. بعد این چی میشه؟ اینا همه میگن که ما بریم که این آدم موفق رو ببینیم، مثلا ببینیم چه جوریه، این بالها از کجا اومدن، این چه برتری واسه ما داره، این آدما بولد میشه. خب بعد چی میشه؟ اینا نسل بعدیشون هم بولد میشه، مثلا بچه هاشون هم میان بال دارن، اینا هم پس خوبن، اینا هم پس بچه های خوبی هن، اینا هم آدم های خوبی هستن، اینا مثلا بیشتر بهشون بپردازیم، اینا فلان، تمایل برای ارتباط داشتن با اینا بیشتر میشه، افراد بیشتر میرن سمت اینا، نوه های اینا هم چی میشن؟ بالدار میشن. اینقدر این قضیه ادامه پیدا میکنه تا بعد از یه مدتی امیریون که همه بال دارن چه اتفاقی میفته؟ اینها نسبت به بقیه انسان‌ها برتری پیدا می‌کنن. یعنی تمام انسان‌های عادی دیگه هم دوست دارن برن با امیریون ارتباط داشته باشن که شاید بچه‌هاشون در نسل‌های بعدی چی باشن؟ بالدار باشن. خب اینقدر اتفاق می‌افته تا گونه‌زایی رخ میده. اصلا میشن انسان‌های بالدار که امیریون هستن و انسان‌های بدون بال، دو دسته مجزا میشن. یعنی چه اتفاقی افتاد؟ یعنی تکامل. حالا اگر یه اتفاقی هم بیفته، مثلا یه تغییر زیست محیطی هم داشته باشیم، مثلا سیلی که راه افتاده این چند وقت اخیر که دور از جون ان شاءالله که این اتفاق نیفته، ولی فرض کن انقدر سیل زیاد بشه که همه کره زمین آب ببره، خب این انسان عادیا چی میشن؟ غرق میشن. غرق میشیم. خب دکتر جهانی اینا که بال ندارن بعد بنده خدا غرق میشن. کیا باقی میمونن؟ امیریون. امیریون چون بال دارن رو سطح آب باقی میمونن، میرن بالا. خب پس چی شد؟ حذف شدن، تکامل انتخابشون کرد، گفت اینا سازگارترن با این تغییر زیست محیطی. خب اتفاقی که برای دایناسورای عزیزم که گفتیم اون موقع رخ داد، دایناسورای یه زمانی دامیننت شد. چرا؟ چون زمین خشک شد، یه زمانی گرمای شدید داشتیم، خشکسالی شدید داشتیم، دیدن دایناسورا چون پوست سخت و محکمی دارن آب بدنشون رو دیر از دست میدن، پس اینا انتخاب شدن، اینا برتر شدن. بعد از یه مدتی نه، شهاب سنگ اومد، اینا که نمیتونستن فرار کنن، گنده بودن، نمیتونستن قایم بشن، مردن. اونایی که رفتن تو سوراخ مورخا قایم شده بودن زنده موندن. پس اونجا اتفاق چی شد؟ انتخاب نشدن. پس ما نسبت به چی؟ نسبت به تغییرات محیطی ما انتخاب میشیم. اگه سازگار باشیم میمونیم، سازگار نباشیم میریم. ببخشید امیر جان دیگه نفر اول بود کامنت اینجا، ما ازت استفاده کردیم. خب آره، خب باریکلا بریم. خب اما پیامدهای تولید فرآیند جدید، اگه یه فرآیند جدید بسازیم، یعنی محصول جدید نمیخوایم بسازیم، فقط فرآیند جدید ساختیم، اینو بعد با چی امتحانش بکنیم؟ مقایسه با روش‌های سنتی. یعنی چی؟ آقا مثلا شما از قدیم الایام برید تر ریشه قفقاز هم نگاه بکنی، دوغ و کفیر که استفاده میشه شبیه به دوغ میمونه، صرفا حالا ترکیباتش یکم متفاوت هست، اینها وجود داشتن، دوغ و کفیر وجود داشته. در کجا؟ در قفقاز. خب اون زمان اینو تولید میکردن، امروزه کارخونه ای مثلا چه میدونه، حالا تبلیغ نشه بوق بذارید اینجا، مثلا آب علی هم داره دوغ و کفیر میزنه. خب بعد شما چیکار میکنیم؟ یه نگاه میکنیم روشه چیه، اون دوغه بهتره، این دوغه مثلا خیلی دیدی، مثلا طرف پدر بزرگا و مادر بزرگا قدیمی ها میگن این شیرا به درد نمیخوره، شیر محلی خوبه. خب چرا؟ چون میگم مثلا اون شیره برندش مثلا یه جور دیگه بوده، تولیدش یه جور دیگه بوده، روغن پالم نداشته، فلان نداشته. خب بس ما یه وقتی مسیر فرایند تولیده، خب دوغ و کفیر در گذشته هم با روش با استفاده از پروبیوتیکا به وجود می اومدن، امروز با روش پروبیوتیکه، ولی
نحوه تولیدمون چیه متفاوته، نوع پروبیوتیکی که استفاده میکنیم، فرایندی که استفاده میکنیم، خب اینا متفاوت شدن و به خاطر همین قضیه باید مقایسه بشه که آیا عوارضی داشته یا نداشته. خب اما در مورد محدودیت ها اگر بخوایم صحبت بکنیم، چه محدودیتی ما در مؤسسه ژنتیک داریم؟ یه سری قوانین رو باید رعایت بکنیم. یک، اصول و قوانین حیات. یعنی چی ها؟ یعنی آقا اصول چارچوبای حیات رو به هم نزنیم، مثلا یهو نیایم مورچه ها رو مثلا یه کاری بکنیم که صدای مورچه ها رو ما بشنویم. اگر شما صدای مورچه ها رو بشنوید چه اتفاقی میفته؟ کر میشید. مورچه ها انقدر فرکانس تولید میکنن، انقدر امواج صوتی تولید میکنن که اگر در آستانه شنوایی ما میبود ما الان کر شده بودیم. ولی تکامل اومده چیکار کرده؟ اومده آستانه شنوایی منو کرده 20 تا 20,000 هرتز. من تو این بازه میشنوم، این صوتی که تو این بازه باشه رو من میفهمم، میشنوم فرکانس 20 تا 20,000 هرتز رو من میشنوم. اگر بشه 19 یا اگر بشه 20,000 و مثلا 1 دیگه من نمیشنومش. خب حالا اگر تو بیای یک انسانی، یک دوست عزیز دیگه شب بخوابه صبح پاشه، حالا چه اتفاقی میفته؟ بازه صوتیش دو برابر شده باشه، مثلا از چه میدونم 10 تا 40,000 هرتز رو بشنوه. خب چه اتفاقی میفته؟ سرسام میگیره، صوتایی میشنوه که تو نمیشنوی. خب و این اتفاق باعث چی میشه؟ باعث به هم خوردن قوانین حیات میشه، حیات جاندار در خطر قرار میگیره. یا مثلا شما بیا یه جهشی بدی، یه تغییری ایجاد بدی که مثلا چه میدونم همین پروبیوتیک هایی که توی روده هستن، دوستان بچه‌ها میگفتن آریا داره میگه که پروبیوتیک مگه تو روده نیست؟ پروبیوتیک یعنی باکتری که مفید باشه. خب اتفاقا تو محصولات لبنیاتی و محصولات تخمیری مثل سوسیس کالباس هم از این پروبیوتیکا استفاده میشه. پس این یکی از این پروبیوتیکا رو ما بیایم روش کار بکنیم، بیماریزاش بکنیم، یعنی باکتری که تا امروز برای من مفید بوده، در بدن من میتونسته به راحتی زندگی بکنه و به من سود برسونه، امروز برای من بیماریزا بشه، چه اتفاقی میفته؟ یه بیماری شدید، یه همه‌گیری شدید رخ میده، چون هممون داریمش و بیماریزا بشه پدرمون در میاد. رعایت اصول اخلاقی، مثلا ما نیاییم حق جانداری رو ضایع بکنیم، بیاییم مثلا یه جهشی بهش بدیم، بیاییم به موش جهشی بدیم که آسیبزا باشه، اذیت بشه، به قول معروف اخلاقی نباشه. خب خیلی از جای دنیا امروز آزمایش روی حیوانات به طور کلی ممنوع شده، خب ولی خیلی جای دیگه هم که نشده بازم این رعایت اصول اخلاقی انجام میشه و شما باید مثلا هر کاری نمیتونی با حیوان آزمایشگاهی بکنی، مثلا نمیتونی الکی واسه تفریح مثلا بندازیش، مثلا با دارت بزنیش، خب یا مثلا اینا که میان سگ آزاری میکنن فلان میکنن، اینا چیه؟ اینا اخلاقی نیست. خب ما نمیتونیم از حیوانات به هر دلیلی سوء استفاده بکنیم. خب باید رعایت بشه اصولش، میگیم آها حتی اگر داریم آزمایشی میکنیم حتما توجیه داشته باشه، ما آزمایشو میکنیم چرا؟ چون میتونه مثلا جون یه سری افراد رو نجات بده، خب پس این توجیه پذیره. ولی یه وقتی نه، یه وقتی هم این پژوهش توجیه پذیر نیست و میشه با یه مدل های دیگه همون پژوهش انجام بشه، پس این کار انجام نمیدیم. یا در مؤسسه ژنتیک در انسان ها مثلا یکی از رعایت اصول اخلاقیش هست، شما در انسان نیای ژنی رو دستکاری بکنی که زندگی اون فرد رو دچار اختلال بکنه، در افرادی که مثلا IVF میکنن، مثلا اینا یه بچه رو به صورت لقاح مصنوعی انجام میدن، مثلا خیلی حواسشون باید باشه که یه وقتی یک اختلالی رو به صورت عمدی یا به قول معروف سهوی وارد نکنن که اون بچه درآینده بگه چرا منو اینجوری به دنیا آوردی که حالا اینقدر بیماری داشته باشم. خب این باعث همه چیز خیلی مطمئن باشیم. و روابط بومسازگان هم رعایت بشه، مثلا آقا ما تو بومسازگان که بحث نهمتون هست، بحث اکوسیستم ها هست که تو نهم میخونید، مثلا ما یه ترتیب و توالی داریم دیگه، میگه گیاه کارش تولیده، گیاهخوار گیاهو میخوره، گوشخوار گیاهخوارو میخوره، همینجوری به ترتیب گوشخوار بعد اون که گوشخوار رو میخوره به ترتیب میره بالا، هر کدومشون هم بمیرن تجزیه کننده ها اینا رو تجزیه میکنن تا برگردن این مواد به داخل خاک. درست توی این چرخه که به چرخه مواد هم گفته میشه یا روابط بومسازگان گفته میشه، ما نباید اختلال ایجاد بکنیم. مثلا تو بیا یه کاری بکنی همه ملخ‌ها یه جهشی پیدا بکنن، یه تغییر ژنتیکی پیدا بکنن که دیگه توسط مثلا پرنده‌ها شکار نشن، خب یعنی پرنده نتونه دیگه ملخ‌ها رو بخورتش، خب چی میشه؟ اون پرنده میمیره. اون پرنده بمیره وقتی نمیتونه از ملخ‌ها تغذیه بکنه، وقتی بمیره چه اتفاقی میفته؟
اون یکی پرنده‌ای که ازش شکار می‌کرد یا اون یکی مثلا شیر و ببر و پلنگی که ازش شکار می‌کرده اونم نمیتونه ماده غذایی خودش رو به دست بیاره، اون نتونه به دست بیاره لاشخوره نمیتونه ماده غذایی به دست بیاره، لاشخوره نتونه به دست بیاره تجزیه کننده ها، و همینجور به ترتیب زنجیره غذایی اون شبکه غذایی ما به هم می‌ریزه، روابط توی اکوسیستم ما به هم می‌ریزه، درست؟ چرخه موادمون، چرخه کربنمون به هم می‌ریزه. خب پس الان چه باید اینا رو رعایت بکنیم؟ هر کاری در ژنتیک با اینکه خیلی کارا از دستمون ممکنه بر بیاد، ولی هر کاری رو نباید انجام بدیم، حتما باید سنجیده و دقیق انجام بدیم. بسیار خوب. تا اینجا سوال دارید بپرسید. اینم که یه تصویر جذاب از مهندسی ژنتیک که مثلا میان با استفاده از ابزارهای خیلی خاص ماده ژنتیک جدید رو وارد یک سلول میکنن و از اون اونو وادار میکنن که یک فرآیند جدید رو انجام بده. مثلا به طور مثال ما میریم در باکتری که به طور عادی یه محصول انسانی رو تولید نمیکرده ژن تولید اون محصول رو میذاریم مثل انسولین، و اون باکتری از این بعد برای من شروع میکنه به چیکار کردن، انسولین تولید کردن. در زمان قدیم وقتی با بیماری دیابت آشنا شدن که راه درمانش تزریق انسولین بود، میرفتن چیکار میکردن، میرفتن گاو و اسب و حیوانات بزرگی که انسولین تولید میکردن رو میکشتن، خونشون رو میگرفتن، انسولین رو جدا میکردن، تزریق میکردن. گفتن ما این همه آدم دیابتی تو دنیا داریم، چقدر اسب و گاو باید بکشیم که این بخوایم مثلا اینا روزانه دیابت چیز روزانه انسولین تزریقی تولید بکنیم؟ خب دیدن خیلی غیر قابل توجیهه، خیلی غیر اخلاقیه. اینجا مهندس ژنتیک به من کمک کرد، کاری کرد که باکتری میاد برای من چیکار میکنه، انسولین انسانی رو میسازه، و چون باکتری ها به سرعت تکثیر میشن و به سرعت تولید میکنن، اتفاقا تولید من چی میشه، بازدهش چندین برابر میشه. خب با مقدار خیلی زیاد تولید میکنن و اون انسولین رو امروز داخل ویال میفروشن. گفته که استاد چرا نوزاد در شکم مادر گاهی اعتراض براش میفته، مثلا سینه‌اش یا پاش داره مشکل میشه؟ بله اینا میشه نواقص مادرزادی، یعنی مشکلاتی که شما در دوران جنینی و در دوران بارداری براتون رخ میده. یه اندامی ممکنه نافرم بشه، اندام ها ممکنه به هم بچسبن، این بند ناف ممکنه دور گردن این طناب دار بشه و بچه به قول معروف اونجا دار بخوره. خیلی اتفاقات متعدد میتونه بیفته که اینها میتونن در اثر استفاده از مواد شیمیایی یا داروهای ممنوع در دوران بارداری اتفاق رخ بده، یا میتونه به علت چی باشه، مسئله ژنتیکی، اصلا دست مادرم نباشه، ژنتیکی اتفاق ممکنه بیفته. چجوری انسولین در میاره؟ وقتی که انسولین تولید میکنه باکتری تو محیط های کشته، یه سری پلیت های هست، ان شاء الله حالا یه روز براتون میارم بهتون نشون میدم، یه سری پلیت های هستش که داخل اینها باکتری کشت میدن. بعد این پلیت ها وقتی شروع باکتری شروع به تولید میکنه، ژن رو بعدش قرار میدیم، مثلا این روش یه لایه بسته شده، خب اینا رو جدا سازی میکنن، اینا رو جدا سازی میکنن که این ابعاد وقتی میره تو کارخونه در ابعاد خیلی وسیع انجام میشه، ریلای بزرگ انجام میشه، این محصولات هی جدا میشن، هی خالص سازی میشن، دوباره میره محیط کشت جدید. انقدر از این باکتری ها استفاده میکنن که شما محصولی که مثلا شما باید یه گاو مثلا 500 کیلویی میکشید، مثلا 5 لیتر مثلا حالا خون داشته باشی، 5 لیتر مثلا حالا خون که نه، مثلا 20 لیتر خون داشته باشی که از این 20 لیتر خون مثلا 2 3 لیترش اون محصول شما باشه، الان شما در یه کارخونه مثلا میتونی ساعتی مثلا چندین هزار لیتر از اون محصول رو تولید بکنی. اینقدر ابعاد بزرگ میشه، چون اینا به صورت توانی تکثیر میشن دیگه، هر 20 دقیقه دو تا میشن، 2 به توان n. اینقدر این تکثیر سرعتش بالاست که یهو پر میکنه دیگه. ارمیا جان در مورد شماره و اینا صحبت میکنیم برای بچه‌ها که جلسه دو به بعد باشن، هماهنگ میکنیم، ان شاءالله یه گروه واتساپی هم خواهیم داشت. این پیام رفت پایین، میاری بالا من ببینم. دندون پزشکی نه ربطی نداره، دندون پزشکی مشکلی نداره، داروهای سه داروهای خاصه که در دوران بارداری نباید استفاده بشه. آزمایشا بله حتما آزمایشا انجام میشه. ادمین جان این ادمین این چیزو میاری پایین یه خورده من ببینم پیام رفت. خب بیا پایین پایین. میاری پایین تا ادمین جانم یه ذره بیاری پایین تا. خب اوکی مرسی، بریم بالا سوالا رو جواب دادم، مطمئن بشم سوال اوکی بریم. خب
این از این. حالا بریم سراغ سوال حل کردن. این سوال حل نکرده بودیم شاید قبل، اینو حل کنید بچه ها. ادمین هم برامون صفر بکنه این چیز رو، شماره گذاری مال گزینه ها رو، گزینه مورد نظرتون انتخاب بکنی. دوست دارم یکی بیاد این سوال حل کنه برامونا. سید مهیا به قول معروف اجازه بده که کلاس ترکیب نهاییش بسته بشه که بتونیم ببینیم که به چه صورت هستش، اون موقع این کار رو انجام خواهیم داد که بتونیم سوالاتتون رو اونجا بپرسیم. گفتم حمید رضا چجوری انسولین جدا میکنن؟ با استفاده از جدا ساز، یعنی محصول وقتی تولید میشه تو محیط کش تجمع پیدا میکنه، از روش های مختلفی مثل کروماتوگرافی و روش های خالص سازی استفاده میکنن که اون لایه مواد تولید شده باکتری ها رو جدا میکنن و از توشون موادی که میخواییم رو در میارن. جهش رو پارسا حتما در موردش صحبت میکنیم. جهش اصلا جزء مباحث مهممونه که انشالله تو بحث ژنتیک در موردش صحبت خواهیم کرد. خب بزنید این سوال گزینه رو بزنید ببینم جواب چنده بچه ها. حل کنید. انرژی ها بالا باشه، ATP ها بالا باشه. باریکلا باریکلا. بچه ها راستی میدونستین آزمونای ما جایزه داره؟ آزمونایی که شاید جلسه دو به بعد گرفته میشه جایزه داره. هر جلسه یعنی هر جلسه که آزمون گرفته بشه. هر جلسه آزمون ندارید مثلا احتمالاً یه جلسه در میون، ولی ارزم به خدمت شما که جایزه داره، به دفعات برترش جایزه میدیم. آفرین. سوال خیلی خوبی پرسید فاطمه آبر. گفت این سوال ما چه جوری باید حل کنیم؟ دانش آموز دکتر جهانی میدونه. حالا ممکنه جلسه قبل نبوده باشه. هیچ اشکالی نداره. دکتر جهانی چی میگه؟ میگه دکتر جهانی همیشه میگه که باید مانند یک زیست شناس متفاوت بنگرید. خب بیریخ شد ولی بنگریدش زشت شد. بزنیم چجوری متفاوت بنگرم؟ چجوری متفاوت بنگرم؟ بنگریده قرار نیست خوش قد بشه. خب چجوری متفاوت بنگرم؟ تحلیل باید بکنم، باز هر چهار تا گزینه رو بخونم، تعیین تکلیف بکنم که درسته یا غلطه و از قدرت تحلیلم هم استفاده بکنم. برای چجوری ما قدرت تحلیلمون رو قوی کنیم بچه ها؟ باید تمرین تکرار داشته باشیم و تفاوت یک زیست شناس با سایر علوم شناس ها، این مثلا شیمی شناس، فیزیک شناس، ریاضی شناس، با کسی تفاوت ما با این افراد در چی هست؟ در نگاه جامعه ما هست. برای بچه ها هفته پیش یه هرمی کشیدم، گفتم آقا یه زیست‌شناس جامعه نگاه میکنه، از همه ابزارهاش استفاده میکنه. یه زمانی هست ممکن شما نیاز داشته باشی محاسبه ریاضیاتی بکنی، یه زمانی هست نیاز داری که از روابط مولکولی شیمیایی استفاده کنی، یه جایی ممکن نیاز داشته باشی از قوانین فیزیک استفاده کنی، حتی هر چیزی ممکن لازم باشه شما استفاده بکنی. خب در این سوال اما خیلی نیاز به این مسائل نیستش، با یه نگاه تحلیلی قشنگ میتونیم اینو حل بکنیم. کی میاد؟ کسی دوست داره بیاد با من اینو حل کنه یا خودم حل کنم؟ بگید ببینم. تا الان 42% گزینه 4 زدن، 18% گزینه 3 زدن، 24% گزینه 2 زدن، 15% گزینه 1. ببینیم که کدومشه. کی میاد؟ تو کیفیت MD بعد درخواست بدید بچه‌ها. آرسام میگه میکروفون ندارم، اشکال نداره جلسات بعدی ان شاءالله میکروفون رو بس کن. خب حد میجای کسی اومد به من بگو.
گفته شده هورمون انسولین در بدن انسان از سه رشته پلی‌پپتیدی ساخته میشه. سه تا رشته. اوکی؟ من اسمشو چی میذارم؟ X و Y و Z. سه تا رشتن. درست؟ اگر بدانیم که انسولین غیر فعال تولید شده در بدن هر سه رشته رو داره، یعنی هم X داره، هم Y داره، هم Z داره، در حالی که انسولین فعال تو بدن ما فقط دو رشته داره، یعنی مثلا X و Y رو فقط داره، فعالش فقط X Y، کدام گزینه در مورد استفاده از روش بهینه مهندسی ژنتیک برای تولید انسولین درسته؟ چی گفته؟ گفته انسولین های امروزی، دقت کن، بلافاصله بعد از تزریق باعث کاهش قند خون میشن و بعض از طریق انسولین امروزی که بلافاصله بعد از تزریق باعث کاهش قند خون میشن از روش مهندسی ژنتیک به دست اومدن. اینجا یه ویرگول میخواد، خب از روش مهندسی ژنتیک به دست اومدن، یعنی انسولینی که تو میزنی امروز از مهندسی ژنتیک تولید کردی، تزریق میکنی، میزنی، بلافاصله چیکار میکنه؟ عمل میکنه. یعنی چیه؟ یعنی فعاله. اوکی؟ یعنی مهندسی ژنتیکه چی به تو میده؟ ایکس ایگرگ میده. ولی در بدن چی میشه؟ اول ایکس ایگرگ زده، بعدن میشه ایکس ایگرگ. خب این توضیحیه که داره صورت سوال به شما میده. پس دانش آموز دکتر جهانی اول چیکار میکنه؟ اول صورت سوال برای خودش ساده میکنه تا حد امکان. اگه ساده نشود خودشو گیر نمیندازه چندین بار بخونه وقتشو از دست بده، نه، سادهش میکنه، میذارتش کنار، میگه خب تا اینجا تونستم ساده کنم، مهم نیست، میرم تو گزینه ها. گزینه یک، حوالی رشته های پروتئینی ساخته شده از روش مهندسی ژنتیک کوتاه‌تر از حالت عادی است. درسته یا غلط؟ درسته یا غلط؟ بگو ببینم این عبارت درسته. توالی رشته های پروتئینی یعنی چی؟ یعنی پلی‌پپتید. درست؟ یعنی پلی‌پپتید. پلی‌پپتید ساخته شده از روش مهندسی ژنتیک کوتاه‌تر از حالت عادیه. چرا میگی درسته یسنا؟ بگو ببینم. خب بقیه دوستان هم درست میگن، بقیه دوستان هم میگن غلطه، ولی اگه کسی میگه درسته بگه علتش چیه. خب چرا بچه ها این عبارت غلطی هست؟ ببین طول من فرقی نکرد، در مهندسی ژنتیک من فقط چی رو ندارم؟ من فقط زد رو ندارمش، ولی ایکس و ایگرگ رو دارم. پس طول ایکس و ایگرگ فرقی نکرده، همون ایکس و ایگرگ هن، همون ایکس و ایگرگ رو من تولید کردم، طولش فرقی نکرده، تعدادش کم شده، طولش که فرقی نکرده. پس این غلط. اوکی، ما دنبال گزینه چی میگردیم؟ درست میگردیم. ولی حتی اگه دنبال گزینه غلط هم میگشتیم، بازم گفتیم هر چهار گزینه رو باید تحلیل کنیم. به گزینه اول بسنده نمی کنیم، به گزینه دوم بسنده نمی کنیم، به گزینه سوم بسنده نمی کنیم. هر چهار گزینه رو تحلیل میکنیم، بعد انتخاب میکنیم. چرا؟ شاید تو تحلیل قبلیمون سوتی داده باشیم، اونجا سوتیمون گرفته میشه. گزینه دو، باکتری های حاوی ژن، باکتری های حاوی ژن ساخت انسولین نسبت به یاختای پانکراس آمینو اسید کمتری مصرف میکنند. درست یا غلط؟ درست یا غلط؟ بگو چرا غلطه؟ چرا غلطه؟ چرا درسته قدنانه؟ اینا که دارم میگن غلطه، تاها چرا درسته؟ امیرزا چرا غلطه؟ تارا چرا غلطه؟ ارمیا چرا درسته؟ دلیل بیارین. صرفا غلط و درست مهم نیست. سید زهرا مگه باید جزوه داشته باشه؟ این سوال تحلیلیه. صورت سوال به شما گفته. تو جزوه مگه باید باشه اینا؟ یه قرنیس شما اینا، کسی قرنیس اینا شما حفظش بکنید. داریم از صورت سوال حل میکنیم. ما چیز حفظی الان استفاده کردیم. باکتری حاوی ژن ساخت انسولین، یعنی همین کسی که داریم تو مهندسی ژنتیک ازش استفاده میکنیم، نسبت به یاخته پانکراس، یعنی اونی که در حالت عادی تو بدنمون هستش، خب دو تا چیز متفاوت رو داریم با هم مقایسه میکنیم. میگه آمینو اسید کمتری مصرف میکنه. رشته پلی‌پپتیدی از چی ساخته شده؟ از آمینو اسیدها کنار هم جمع میشن، رشته پلی‌پپتیدی رو میسازن. درسته؟ یاختگی باکتری حاوی ژن ساخت انسولین چند تا رشته پلی‌پپتیدی میسازه؟
چند تا میسازه؟ دو تا. این دو تا میسازه، این چند تا میسازه؟ این سه تا. کی بیشتر آمینو اسید مصرف کرده؟ این بیشتر مصرف کرد. پس اون کمتر از این استفاده میکنه، پس درسته. باری کلا تارا، باری کلا. همه ژنا به یه انز مصرف کنن؟ نه. اون ژنش به یه رشته نداره دیگه. ما گفتیم کی رشته پلی‌پپتیدی میساخت تو نمودارمون داشتیم؟ ژن. محصول نهایی هر ژن میشه رشته پلی‌پپتیدی. این ژن ساخت انسولینه که داره چند تا رشته تولید میکنه؟ دوتا. پس یه دونه ژنا رو نداره. اما این چی؟ این ژن سه تا رشته رو داره. پس سه تا رشته داره. سه تا رشته پلی‌پپتیدی میسازه. پس آمینو اسید بیشتری مصرف میکنه. اما گزینه سه، یاخته های پانکراس مقدار بیشتر انسولین در یک زمان مشابه نسبت به باکتری های تراژن میسازن. گفته پانکراس یعنی حالت عادی بدن نسبت به باکتری ها مقدار بیشتر انسولین تولید میکنه. غلط اندر غلطه. داریم میگیم باکتری چجوری تقسیم میشه؟ دو به توان N. اون چجوری تقسیم میشه؟ اون کلی باید بگذره سنت زیاد بشه، یاختت بزرگ بشه. نه، اصلا داستان زمین تا آسمون فرق میکنه. قطعا باکتری سرعت رشدش و تولیدش بیشتر هستش. گزینه 4، انسولین حاصل از باکتری ها غیر فعال بوده و برای فعال شدن باید وارد بدن انسان بشه. غلطه. چرا؟ چون توی پرانتز گفته انسولین های امروزی که بلافاصله بعد از تزریق باعث کاهش قند خون میشن از روش چی به دست اومدن؟ مؤسسه ژنتیک، یعنی از روش باکتری به دست اومدن. پس فعالن. بلافاصله باعث کاهش قند خون میشن. پس فعالن. پس نیازی به وارد شدن به بدن، یعنی غیر فعال نیست. وقتی همونجور شما تزریق میکنی عمل میکنه. باریکالله باریکالله. تو پانکراس آمینو اسید نیست، همه جا آمینو اسید هست فاطمه. همه جا آمینو اسید وجود داره. ما آمینو اسید واحد سازنده پروتئین ها هستن. ما در بدن ما پروتئین حرف اصلی رو میزنه. ببین نگاه کن، این سوال خوب پرسیدی. ببین در بدن همه موجودات زنده، سال هفتمی شما یه جمله خوندید، گفتید سلول واحد ساختار و عمل موجود زنده است. یعنی هر کاری که یک موجود زنده مثل دکتر جهانی یا نه مثل باکتری انجام میده، توسط کی داره انجام میده؟ توسط سلولش داره انجام میده. هر ساختاری هم که اون موجود زنده داره توسط کی داره تعیین میشه؟ توسط سلولهاش داره تعیین میشه. درسته؟ واحد ساختار و عمل. اما واحد عمل کردی سلول اگر ازتون بپرسن چی هست؟ پروتئین ها هستن. 99% کارهای سلول رو مستقیما پروتئین انجام میده. اون مابقیش هم هرچی میمونه چی انجام میده؟ غیر مستقیم پروتئین انجام میده. خب نه، این که حالا گزینش دو شده لزوما میگه سوال قبلی هم مثلا گزینش دو بوده، نه گزینش دو شده، نه لزوما به این معنی نیست. خب این سوال جلسه قبل بود که با هم دیگه حل کردیم. این سوال برنج رو حل کنید. بله، آمینو اسیدها مونومرها یعنی واحدهای سازنده پروتئین ها هستن. بله رونیکا، آفرین. بله سید زهرا، آمینو اسیدها در کلاس هفتم هم دربارش صحبت شده بود، ما انصاد باهاش خیلی کار داریم. خب بزنیم برنجو. اینو میخوام ببینم کیا جلسه قبلو بلدن. این مربوط به جلسه قبل بود، درباره برنج حرف زدیم. ببینم کیا میتونه اینو درست بزنه. آمار رو براشون یه بار صفر میکنین که دوباره بزنه. باریک. آره بعضی از بچه ها جدید اومدن ممکنه برنج رو بلد نباشن. بعدا حتما جلسه صفر رو ببینید. امیر رضا با کیفیت MD اگر بیای سفر رو به صورت شیر اسکرین داری، اون وقت فکرم کیفیتت هم بهتر میشه. کلن MD برای وقتی که نتتون ضعیفه از MD بیاین راحت تر هستین. چون تصویر من شاید خیلی استثنا تو واقع ضعیف اینه، ضعیف شد به دردتون نخور شاید، ولی در واقع واقع تصویر منم به درد میخوره بالاخره.
کیفیت MD دیگه. همین مثلا اون ابتدا که وارد کلاس میشی بهت میگه که انتخاب بکنی که با چه کیفیتی بیای. آفرین آفرین. سه زهرا پرسه چیکار کنیم که تست زدنمون خوب بشه؟ روش‌های تست زنی در موردش صحبت خواهیم کرد به مرور، کم کم یاد می‌گیری. اولین کاری که شما باید بکنی اینه که یه تست خوب بزنی. یاد بگیر چجوری اصلا تستمو خوب بزنم. به اینا میگن تست‌های آموزشی. یعنی کسی الان اصلا نمیخواد تو 100% بزنی، خب؟ ازت میخوام نکته‌شو یاد بگیری، خب؟ وقتی تو نکته این سوال یاد میگیری، این نکته‌ای که یاد گرفتی از هر سوالو بعد عین نکته به جزوت اضافه کنی و یه جور باز کنی، قشنگ این گوشه مثلا کنار کتابت حاشیه نویسی کنی یا تو جزوه من بنویسی بگی آها من این نکته این سوالو بنویسم، مثلا این حواسم نبودی که مثلا چه میدونم حالا هر نکته‌ای که سوال مثلا اون انسولین که الان صحبت کردیم مثلا حواسم نبوده که باکتری ها سرعت رشدشون بیشتر از بقیه مثلا یاخته ها هستش، خب مثلا اینو به عنوان یک نکته مینویسم. خب این نکات جمع میشه، بعدا تو هر بار جزئیات رو یه دور دیگه میخونی اون نکته ها هم برات مرور میشن. مگه طراح زیست شناسی از کجا میخواد بیاره این نکاتو؟ اونم مثل شما نشسته هزار بار کتابو خونده، زیر رو کرده، نکته درآورده. کاری که ما با همدیگه خواهیم کرد. و بعد شما تو بحث خلاصه نویسی ما جلسه قبل با بچه‌ها در مورد خلاصه نویسی هم حرف زدیم. یکی از کارهایی که باعث میشه شما تسلط بالایی پیدا بکنید اینه که خلاصه نویسی باید بکنید. خب یعنی هر یه ویدیویی هستش که تو پیجم هست، آخر این جلسه هم بهش اشاره میکنم. شما در سر کلاس که یادداشت برداری میکنید از مطالبی که من گفتم، هر فصل که تموم میشه، پایان هر فصل، شما چیکار میکنی؟ میای مطالبی که از اون فصل یاد گرفتی، شکلایی که بلد شدی، تستایی که زدی رو میای چیکار میکنی؟ به صورت نموداری خلاصه میکنی. مثل همین نموداری که من کشیدم، خیلی قشنگتر و شخصیتر شما خودت میکشی. وقتی این کارو بکنی باعث میشه اون مطلب تو ذهنت حک میشه. بعد هر چقدر طراح بخواد تست طراحی بکنه از اون نکات، تو وقتی تست رو میبینی یادت میاد که هر کدوم از این گزینه ها کجای اون جزوه نموداری تو بوده و میتونی اون وقت اونا رو کنار هم دیگه مقایسه کنی و ان شاءالله بتونی افزایش تسلط در تست زنی داشته باشی. بله احمد علی میتونی بیای رو خط و سوالو حل کنیم. فریما گفته گزینه آخر چون که خب 40% گزینه 4 زدن، 13% گزینه 3 زدن، 17% گزینه 2 زدن، 28% گزینه 1 زدن. ببینیم چه جوریه. بله مرسی الین جان، مرسی که رفتی دیدی. الین رفته دیده، میگه ویدیو خلاصه نویسی خیلی کمک میکنه به خلاصه نویسی کردن و یادداشت برداری کردن. امیرضا میگه تصویر شما نداشته باشیم مثل چلو کباب دو کباب قربانت میشم من. خب بریم. احمد رضا اومدی؟ احمد علی اومدی؟ درخواست وایس بزن، ادمین تایید میکنه که بیای. یه صدایی داره میاد. سلام. سلام علیکم. سلام. چطوری؟ خودتو معرفی میکنی؟ من حمید رضا راستم. حمید رضا هستی؟ باریکلا. حمید رضا راست، از کدوم شهری؟ از پارساباد مبان اردبیل. به به به، یا شاسین اردبیل. قربانت. خب بگو ببینم، حل کن ببینیم. آقا گفته کدام گزینه در مورد برنج، در مورد برنج درست است؟ برنج طلایی داشت. اینجا اینو برنج دارای مادی، اینجا اینو برنج نمیتونه ویتامین ای رو نداده، یه ماده بهش دادن که توی بدن ما چی میره ویتامین ای تبدیل میشه. گزینه دو. خب اوکی، گزینه ها رو قرار شد بررسی کنیم دیگه. گزینه یک گفته گروموزوم های برنج معمولی برخلاف برنج طلایی 24 تاست، درسته یا غلطه؟ غلطه. چرا؟ این 24 تاست گزینه دو. اوکی قبول دارم. گفتیم چیکار میکنیم ما موقع تست زدن هر چهار تا گزینه رو بررسی میکنیم. چرا؟ چون ممکنه شما یه چیزو ترجمه نکرده باشی. به علاوه خیلی خیلی برامون مهمه که یه گزینه‌ای رو که رد میکنیم بدونیم چرا ردش میکنیم. خب ازش نکته یاد بگیریم، درس بگیریم که ممکنه تو تست بعدی همین جواب سوال ما باشه، یه جور دیگه تستو ترک کرده باشه و اون وقت اینو از ما خواسته باشه. ببین میگه برنج معمولی
برخلاف برنج طلایی 24 تا کروموزوم داره. توی اون جدولی که جلسه قبل آوردم گفتم آقا برنج کلن جاندار گیاهی که ما به نام برنج میشناسیمش کلن 24 تا کروموزوم داره. اگه این 24 تا بشه 25 تا یا بشه 23 تا دیگه برنج نیست. آره. خب دیگه میشه یه گونه دیگه، یه گیاه دیگه، یه چیز دیگه. خب پس اینجا ما گیاهو عوض نکردیم، فقط بهش یه ماده اضافه کردیم، یه ژن اضافه کردیم. پس تعدادش عوض نشده. خب حالا گزینه دو بخون. گفته دانشمندا مستقیما پیشتاز ویتامین A را به برنج طلایی اضافه نکردن. خب چرا درسته؟ آقا یه چرا غلطه؟ میگن این وال نه صاف نزدن بهش، نه یه مادی بهش دادن چون توی بدن ما به ویتامین A تبدیل میشه. درسته. میگه مستقیما بهش ویتامین A تزریق نکردن. باریکلا. چون گفته مستقیما نکردن درسته، این گفت مستقیما کردن غلط میشه. اینا من چیکار کردن؟ مثلا بهش ژنو دادن که این بر اساس ژن خودش بره بسازه، خودش بره پیشسازو بسازه. باریکلا. گزینه 3 گفته دانشمندان میزان بیان ژنی که به تولید ویتامین آ منجر میشود رو در برنج طلایی افزایش دادن. چرا درسته چرا غلطه؟ دانشمندان میزان بیان اینجا گفتم دانشمندان بیان ژنی چه به تولید ویتامین A منجر می شود را در برنج افزایش دادند. خب یعنی به برنج طلایی می شود و مشکل کجاست؟ ما تولید ویتامین آ رو که نداریم توی برنج طلایی. آره. ما تولید پیشساز ویتامین آ رو داریم. خب اگر میخواست بگه تو بیان ژنی که باعث تولید ویتامین آ میشه رو تو کسی میخواستیم افزایش بدیم که این کار نکردیم، ولی اگه میخواستیم این کار رو بکنیم تو برنج طلایی نبود، تو انسان بود. آره. تو انسان اتفاق میافتاد. آره. خب پس یکی تولید ویتامین آ غلطه، یکی برنج طلایی غلطه. به این علت گزینه 3 رد میشه. خب گزینه 4 رو حالا بگو. افزودن ژن تولید کننده ویتامین A به برنج معمولی برنج طلایی را به وجود می آورد. به وجود آورد. آقا اینجا کلا غلط، اینجا گفته مستقیما ویتامین A می دن بهش. نه دیگه، ما چیکار کنیم؟ همین قضیه پیشساز. پیشساز. آره. ویتامین ها مادهی که در بدن من به ویتامین A تبدیل میشه تو خود برنج نیست. بله. آره. اوکی دست در نکنه، مرسی حمید رضا. باریکلا. خب پس ما تو برنج خود ویتامین آ رو نداریم، پیش سازشو داریم، ماده ای رو در اون برنج تولید میکنیم که در بدن انسان بعدن تبدیل به چی میشه؟ به ویتامین آ میشه. آره سید زهرا، میبینی چقدر زمان زود میگذره. خب بریم سراغ ادامه. خب درس تیه عرضم خواهد شما که تکامل و در تیه پیشرفت عرضم به خدمت شما دستگاه ها و اندام های مختلف در تیه گذر زمان به مرور جانداران پیشرفته تر شدن. این پیشرفتگی رو در تمام اندام ها و ساختار ها و دستگاه ها ما میتونیم مشاهده بکنیم، درست؟ و قطعا رد پای این پیشرفتگی رو ما در چی میبینیم؟ در ژن هاشون میبینیم دیگه. برای اینکه ببینیم چه تغییراتی رخ داده، اون نیای قبلی ما چه ویژگی داشته، میریم از رو ژنشون میبینیم. اما مبحثی که شما در فصل اول زیستشناسی پایه 8 باهاش مواجه خواهید بود دستگاه عصبیه. ما میخوایم ببینیم که دستگاه عصبی حالا توی تکامل چه اتفاقی براش افتاده. بچه‌ها دستگاه عصبی از یک چیزی به وجود اومد به نام شبکه عصبی. شبکه عصبی ساده ترین نوع دستگاه عصبی ممکنه که تو کیسه تنان و موجودات خیلی ساده دیده میشه، مثلا ارزم بخوام شما که هیدرو، عروس دریایی و اینا. خب این دوستان عزیز ما هیچ گونه مغزی ندارن، اصلا مغز تعطیله، مغز تو کارشون نیست. چیکار میکنن؟ اینا کل بدنشون حساسه،
اینا چیکار میکنن؟ اینا یک گوشهشون رو دست بزنی یو کل بدن چی میشه؟ تحریک میشه. مغز ندارن. شما به یه جاش تحریک ایجاد بکنی کل بدن تحریک شبکه است. شما عروس دریایی رو دیدی؟ خیلی ناز داره واسه خودش رو آب شنا میکنه، یهو یه تومه میاد از کنار این رد بشه، یک آهسته مثلا یا به شاخکاش برخورد میکنه یا حتی برخورد هم نمیکنه، با حرکتش باعث حرکت اون شاخکه میشه، یا عروس دریایی هول میشه، شروع میکنه این دستاشو تکون دادن، میره بالا سر این وای میسه، اینو میگیرتش میخورتش. ای چی شد؟ تو دو دقیقه پیش ناز بودی، خوشگل بودی، همه دوست داشتن بهت دست بزنن، چی شد؟ باز این رفتار وحشیانه چیه؟ یه خورده خوددار باش. چه کاریه؟ تحریک. کافیه یه نقطهش تحریک بشه، چه کارت میکنه؟ اینجوریه عروس دریایی. خب پس مغز نداره، تحریک بشه کار خودشو میکنه. خب بعدش ما میایم مثل موجودات چی داریم؟ پیشرفته تر داریم، مثل کی؟ پلاناریا. این دوستمون کیه؟ پلاناریا یه جور کرم پهنه. چی داره؟ نگاه کن این لوچه ها میمونه، چه اینجوری کرده؟ لوچه مثل این چی بازیگره؟ یادم رفت چشاشو لوچ میکنه اسمشو، حالا یادم آمد میگه. خب چشاشو لوچ کرده. این چی هن؟ اینا لکه چشمی هن که اتفاقا ما تو بحث چشم در موردشون صحبت میکنیم، ساده ترین نوع چشم هن. اینا فقط در این حد میفهمن که نور هست. پلاناریا مثلا نگاه کن، از اینجا نور بهش میخوره، از یک سانت بهش نور میخوره، اینا چون پهنم هستن، این کاغذ میمونه، کاغذ به من بدین، مثلا کاغذ میمونه. این پلاناریا، خب پلاناریا، خب پلاناریا داره واسه خودش میره، یه های نور میخوره اینجا به لکه چشمیش، این میفهمه نور هست. خب نگاه کن اینجا رو، اینجا نور خورد، چیکار میکنه؟ شروع میکنه به ایجاد پیام عصبی، پیام عصبی ایجاد میکنه، شروع میکنه به تحریک کردن. این خط زرد رو میبینی اینجا رفته، اینجا چرخیده، اینو تحریک میکنه، تحریک میکنه. این که تحریک شد چی میشه؟ این شروع میکنه به منقبض شدن، این مسیری که کشیدن منقبض میشه. وقتی این قسم منقبض بشه چی میشه؟ انگار یکی داره اینو میکشتش. این عینه یه فلش داشت واسه خودش میرفت، اینجاش تحریک شد، لحظه بعدی چی میشه؟ خم میشه، لحظه بعدیش خمتر میشه، لحظه بعدی خمتر میشه، تا جهتش عوض میشه و فرار میکنه. نوره کجا بود؟ اینجا بود. از نور چی شد؟ دور شد. فرار از نور، ساده ترین نوع چشمه. خب یعنی یک کم چی شد؟ یک کم یه شعوری پیدا کرد. حالا این شعوره لزومه، حالا خوبی یا بعدش رو کار نداریم، ولی فهمید که مثلا اگر نور اومد من از نور چیکار کنم؟ بگریزم، فرار کنم، مثل فلش میمونه، از این ور نور بخوره این ورش رو منقبض میکنه، کج میشه میره. خب از این ور نور بخوره کج میشه میره، دور میشه ازش. خب مغز پیشرفته نداره، هنوز مغز تشکیل نشده، ولی یه تصمیمات خیلی ریزی مثل فرار از نور میتونه بگیره به صورت غیر ارادی. خب تا اینکه میرسیم در حشرات، اینجا حالا یه مرحله دیگه هم بهتر بود اینجا بذاشتم، مثل حشرات که حالا در موردش صحبت میکنیم. حشرات مثلا تو هر کدوم از بندهای بدنشون یه گره عصبی دارن، مثلا اینجا نگاه کن، این شبیه گره میمونه دیگه، شبیه انگار چند تا سلول هم گره زده باشیم. خب به اینا میگن گره عصبی. خب اگر یه جانداری باشه که در طی مسیر از این گره ها داشته باشه، مثلا حشرات میشه، خب یه مقدار پیشرفته تر میشه. تا میرسیم به چی؟ تا میرسیم به مغز، که این مغز مجموعه میلیارد ها میلیارد گره عصبیه، اینقدر زیاده، یعنی اصلا دیگه نمیشه تشخیص بدی گره ها رو، پر اون گره هاست که بهش میگن مغز. تصمیم گیرنده است، پر از چین و شکنه. انقدر برامون این مهمه که برای اینکه کل قشر مغز تو جمجمه ما جا بشه، شروک خورده، چین خورده، فشرده شده که جا بشه اصلا، انقدر برامون مهمه. خب حالا میگیم تو هر کدوم از این گره ها چه اتفاقی میفته. خب فشرده شده. پس من
در طی تکامل از اون شبکه حساسی که تحریک میشه نمیفهمید چیکار داره میکنه رسیدن به مغزی که امروزه تصمیم میگیره، مغزی که امروزه مسئله حل میکنه، مغزی که امروزه به قول معروف میتونه احساسات به خرج بده. خب اینا چی شدن؟ اینا شدن مسیر تکامل دستگاه عصبی. خب از اونجایی که اسم این جلسه موجودات عصبانی بود ما تازه رسیدیم به سر موجودات عصبانی، ولی تایم کلاس متاسفانه رفت، ولی اشکال نداره چون سوالات شما رو جواب دادیم، چون مرور کردیم مطالب رو. خوبه، احساس میکنم خیلی سوالها برطرف شد و این خیلی خوبه. ما هیچ عجله‌ای نداریم که تون تون بگیم رد شیم، دوست داریم شما بفهمید و هر چقدر که شما سوال داشته باشید من سوال شما جواب بدم، چه سر کلاس چه بعد از کلاس، و عرضم به خدمت شما که توی دایرکت و آفلاین کلاسینو. خب پس اصلا در مورد سوال رو دروایسی نکنید، من هر چقدر بیشتر سوال داشته باشم برای جواب دادن بیشتر خوشحال میشم. اصلا منبع ATP من شمایید که چجوری رو نشون میدید، با درس خوندن خوب، با آزمونک دادن، با خلاصه نویسی کردن، با سوال پرسیدن که مهمترین نشه. خب پیام عصبی کجا میره اگه مغز نداره؟ پیام عصبی لزوما نیازی به مغز نداره که در موردش صحبت میکنیم همین الان که بحثمون از اینجا شروع میشه، در این مورد صحبت میکنیم که پیام عصبی نیازی به مغز نداره. شما در حدی که بافت عصبی داشته باشی پیام عصبی رو داری، نیازی به مغز نداری. خیلی خب چون بحث مفصلی الان بازش بکنیم ناقص میمونه، صرفا در حد چند تا جمله خیلی کوتاه. دستگاه عصبی مجموعه ای از چی هستش؟ مجموعه بسیار بزرگی از مراکز عصبی و اعصاب ما هست که اینها از چه بافتی ساخته شدن؟ از بافتی به نام بافت عصبی که شامل یاخته‌های عصبی یا نورون‌ها و یاخته‌های پشتیبان یا یاخته‌های غیر عصبی هستن که ان شاءالله جلسه آینده در موردش مفصل صحبت می‌کنیم. فایل تکلیف شما در همین جلسه یک بارگذاری خواهد شد و شما تا جلسه آینده، این چهارشنبه هفته آینده که جلسه دو ما هست، فرصت دارین که جواب بدین. ما سه جلسه داریم، یعنی صفر رو که برگزار کردیم، یک دو سه، خب مجموعه میشه چهار تا جلسه با صفر. خب این جلسات آینده رو حتما شرکت بکنید که ما در این جلسات فصل عصبی رو تقریبا جمع‌بندی می‌کنیم. خب در ابتدای مهر که دوباره شروع می‌کنیم مرور می‌کنیم قطعاً، ولی می‌خوایم که از الان پرقدرت بریم جلو، پر ATP بریم جلو که بتونیم خودمون رو جلو بندازیم. این از این. پس تکلیفمون تو سایت، بله امیر رضا تو سایت قرار می‌گیره، تو هم قسمتی که فایل جزوه بود میری اونجا فایل رو دانلود می‌کنی، تکلیف یک، تکلیف یکو که برداشتی پر میکنی، عکس میگیری، عکسشو تو ارسال تکالیف برای من میفرستی، من حتما اینا رو نظاره میکنم. آفرین. توی ارسال تکالیف جلسه بعد ادمین رو که خوبی گفت، توی جلسه دو که تشریف میارین اونجا ارسال تکالیف جلسه دو وارد کنین، تکلیف این جلسه رو. اوکی، تکالیفی که تو جلسه یک شما دانلود میکنید و تو جلسه آینده که تشریف آوردین تو ارسال تکالیف جلسه شماره دو آپلود میکنه. جلسه دو که تشریف میارین آزمونک هم دارین، آزمونکتون قبل از کلاسه، یعنی شما برای که بتونین بیاین وارد کلاس بشین و آزمونک رو بدین، پس یه ساعت زودتر حداقل بیاین که آزمونک رو داده باشین، اگر نه که میتونی حتی از یه روز قبلش بری آزمون رو بدی. چرا دیگه، دو تا جلسه داریم دیگه، جلسه ما الان جلسه یک بودیم، دو و سه هم داریم، با هم دیگه میریم جلو، نگران نباشید. تو تابستون انشاءالله این میتونیم بحث رو جمع‌بندی بکنیم، خسته نباشی. بله آزمون که داریم. بله دیگه چی؟ سوالا رو من ببینم سوالی جا نمونده باشه. اوکی بله، میشه تکلیف رو زودتر هم آپلود کرد. بله بله. خب خدا نگهدار، پر قدرت و پر ATP باشین. دانش آموز دکتر جهانی تو بی‌نظیری، امیدوارم که از جلسه 0 و 1 لذت برده باشی و اینم که برای بچه‌ای که ندارن آیدی اینستاگرام من رو، این صفحه دوباره مجدد این صفحه رو میارم، این اینستاگرام من هستش، این بارکدم برای ویدیو خلاصه نویسیه، حتما اسکنش بکنید یا داخل سایت که رفتیم برید پایین تا به ویدیو خلاصه نویسی برسید، حتما نگاش بکنید. امیدوارم جلسه 01 براتون عالی بوده باشه، پر قدرت و پر ATP تا پایان سال با هم دیگه میریم و انشالله زیست هشتم میتره کنیم، شما قراره قولهای زیست شناسی هشتم بشین. خدا قوت، پر ATP باشید، خدا نگهدار. بله بله تکالیف تو جلسه شماره دو. بله بله خدا نگهدار، پر انرژی باشید.
پر ای تی پی باشید. خدا نگهدار. مرسی. ممنونم ممنونم ممنونم. من که خسته نیستم. میریم که بهتر کنیم با قدرت و پر ای تی پی. خدا نگهدار.